امروز ما یک حلوای آردی پخته میکنیم که 4 کیلو آرد است. باید خوب دیگ شور میکنیم. فقط یک مدت 10 دقیقه حرارت که زیاد هم نباشه، فقط داغ شوه، گرم شوه. آرد باید خوب سرخ شوه، رنگ خود کمک تغییر بده و یک کم جلوش یک کم زرد شوه، بسیار کم. بعد از او روغن میندازیم. البته 3 لیتر روغن. شورش میدیم. بعد باید یک ذره بزنیمش. دانگکایی که آردکایی که یک ذره کلا گرفته کلوله شده و باز کنن. تمام جایش باید شور بدیم که بسیار زود میسوزه. این تقریبا حرارتش فعلا کمک زیاد است. خوش شود. رنگ خود ذره تغییر داد. منتها بس نیست، باید از دوام رنگ خود تغییر بده که خوب پخته شود، خامبوی نده، چسبک نبیایه. خوب سرخ شود. هنوز خوب سرخ نشده. باید کل همسایه خبر شود که در خانه حلوا پخته میشه. این وقت باز میفهمیم که حلوا سرخ شده. از وقت میتونیم که دیگه مواد شفاف کنیم. این رنگش تغییر کرد، مگرم هنوز هم نیست. خود دیگ باید نخوره، فقط بروی حلوا. خوب حلوا سرخ شوه و میده شوه. جایش را خود کلوله کرده. بسیار احتیاط کنیم که بسیار داغ است، بی حد اندازه.
نای نخواسته اگه در دست آدم یا در جای آدم یا به کسی پرید دیگه بسیار اولی خراب یا درد بسیار خراب داره. این حال ببینیم سرخ شده. خوب صحیح سرخ شده. زیر دیگ هم میفهمید، زیر دیگ معلوم میشه. ببینید که نچسبیده، نسوخته، این تا خوب سرخ شده. حال وقت است که ما بوریش پرتیم. بوره رو من نشانتان میتونم باید پاکت که 3 کیلو بوره است. درجه نگفتن همونه که داشت درجهش فعلا بسیار پایین است. اگه بسیار درجهش بلند باشه باز بورا عاجل می سوزه. همون خاطر درجه دیگ پایین است. بورا را گرد میکنیم. خب بوره ما خوب گرد شد. این حال ما آب خواهیم بازیم که لیتر آب سی لیتر آب می باشه. خب اینو بگیریم رنگش رقم شده، بسیار رنگ خوبش کشیده. همچنان روغنش، بوریش، آردش، همه چیزش برابر است. ببینید زیاد چربم نیست با وجودی که 3 بوتل آرد انداختیم. این حالا ما پسته رو میندازیم داخلش. میندازیم داخلش. همچنان ایل چای میندازیم بهش. بعد از این باز یک مخلوطش میکنیم. خب اگر کسی خوش داشته باشه میتونه گلاب هم پرته، اما اگر هم گلاب پرته و هم ایل باز بسیار بوش زیاد میشه که هم کس خوش نمی داشته باشه. میبینید این حالا برای یک 15 دقیقه در حرارت بسیار کم زیر ما دم میکنیم. حلوای ما پخته شد. ببینید همطور دانه دانه آمده، چسب و کک نامده.